حکایات سعدی شیرین تر از قند. حرکتی رو که امروز انجام دادم زیرگیری بود. موقع اجرای اون باید در گل از حریفتون رو غافلگیر کنیم. استاد، غافلگیری کردن حریف قدر کار آسونی نیست، مخصوصا وقتی که حریف منتظر حمله شما برای زیرگیری باشه. اون وقته که ممکنه تو دام خیمه اون بیفتین. بدون این که رسیدن به مچ پای حریف کار مشکلیه جوان. پهلوان مراد سال پیش از درد همیشگی مچ پاش بود که باخت و از دور مسابقه حذف شد، وگرنه پهلوان قدریه، یادتونه؟ یادمه. حریفش از قضیه خبر داشت، واسه همین همون اول مسابقه پشت پاش کرد. مسابقه همینه دیگه، باید زرنگی کنی. آره جوونا، تو مرام پهلوانا نیست که از عضو آسیب دیده حریفشون سوء استفاده کنن. پهلوان احمد، بهتر نیست به جای اینقدر حرف زدن چند تا فن دیگه یاد بدین؟ چقدر عجله داری جوون، بیا برزو فن امروز رو تمرین. پهلوان اینو بلدم، یه فن دیگه کار کنی. بچه ها یادتون باشه که با تمرین زیاده که مهارت به دست میاد. اینم بگو پهلوان که قدرت و بازو حرف اولو میزنه، به عمل کار برایت، به سخندانی نیست. بزن زنگو. بیا باز یا همین فن به ظاهر ساده رو روی من اجرا کن. این فن واسه شما که سنی ازتون گذشته خطرناک نیست؟ خطر رو من که استادتم بهتر تشخیص میده. بیا جلو. بله بون احمد، خودت خواستی. اینقدر حرف نزن، فن رو اجرا کن. دیدین استاد چی کار کرد؟ عجب فن. یادتون باشه که ساده ترین فنونم میتونه شما را زمین بزنه. پیداست روز به روز قدرت بازوات بیشتر میشه، اما تو یاد گرفتن فنون عجله میکنی. پاشو جوون، پاشو. استاد خیلی ازتون ممنونیم. علی یارتون باشه، فردا تمرینا را ادامه میدیم. بیچاره پهلوان احمد، خیال کرد اون منو زمین زد. مگه غیر از این بود؟ معلومه، احترامشو نگه داشتم، وگرنه کی از پس این بازوها برمیاد؟ منظوره چیه؟ نکنه میخوای بگی خودت خودتو زمین زدی؟ خب معلومه، نخواستم آبروش جلوی شما شاگردا بره. انگار که خیلی به خودت مطمئنی. تو این شهر هیچکی حریف من نمیشه، حتی پهلوان احمد. اگه راست میگی امتحان کن. تو باشه، فردا صبح همینجا هم دیگه رو میبینیم. اگه پشیمون شدی هنوزم دیر نشده، میتونی حرفتو پس بگیری. خیلی به خودت مطمئن نباش، نکنی میخوای بعد زمین خوردنت بگی منم پیر بودم و حرمتمو نگردشتی. اونجا چه خبره؟ انگار بازی جوب پهلوانا معرکه گرفتن. بیا نه ترس، منو بزن زمین. معلومه میخوام همین کارو بکنم. آها، میخوای فن دیروز اجرا کنی؟ آره، میبینی که من نیازی به اهدای فن ندارم. عجب جور و بازویی داره. ها، کی میخواست منو زمین بزنه؟ چرا همتون ساکت شدین؟ این وقت صبح اینجا چی کار میکنین؟ داشتیم کشتی میگرفتیم. کوچه که جای شلوغ بازی نیست. اگه میخواین زورتون رو به رخ هم بکشین، بهتره تو مسابقه بهترین پهلوان شهر شرکت کنین. بهترین پهلوان شهر؟ بریم کوچه رو خلوت کنین، بریم به کارتون، زود باشین بریم. رو
کشتی ورزشی که فرصت‌های یکسانی رو برای موفقیت به کشتی‌گیرا میده. اما بعضی از ماها مهارت لازم رو نداریم. شما میتونید با تمرین و ممارست به مهارت کافی برسید. قدرت بدنی چی استاد؟ درسته که قدرت بدنی خیلی موثر، اما قد و قواره و جسه و هیکل که تو ورزش‌های دیگه امتیاز محسوب میشه، تو کشتی جایگاه مهمی نداره. دونستن فن مهمه. پس میگین همه ما میتونیم یه روز مثل برزو قوی و پهلوون بشیم؟ مثل اون قوی آره، اما پهلوون که زورش خیلی زیاده. هان گفتی اسمش چی بود؟ برزو قربان، برزو رو نیرومند. برزو، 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 برزو. خب دست بسه می آوردیش خدمت ما. چی میتونه اونو دستگیر کنه؟ ولی نگران نباشین، خودش داره میاد اینجا. سلام بر حاکم شهر. برزو، برزو، برزو. سلام بر پهلوان جوان. تعریف قدرتت را از داروغه شنیدم. حتما آمدی برای عرض ادب. بله قربان، هم عرض ادب هم تحویل گرفتن بازوبند پهلوانی. بازوبند؟ هنوز که مسابقه برگزار نشده. برنده از همین حالا معلومه، نیازی به مسابقه نیست. کی قرار پشت منو به خاک بماله؟ تا آنجا که میدانیم این شهر پهلوانای قدر کم نداره. فرمودین پهلوان قدر؟ مثلا کی؟ پهلوان احمد، پهلوان قدیر، پهلوان هیدر. اینا که اسم میبریم برای پهلوانی زیادی پیر شدن. بازوبند آماده کنین، شهر منتظر قدرتمندترین پهلوان کشوره. اما برزو، تو هنوز برای گرفتن بازوبند پهلوانی ناپخته ای. تا مسابقه یه ما وقته، میتونی تمام فنون رو یادم بدی. همه چیزایی که برای پهلوان اولیه شهر باید بدونی رو نمیشه توی ما یاد گرفت. من همین حالام برای گرفتن بازوبند پهلوانی کاملا آمادم، فقط فنون باقی مونده رو یادم بده. همین آموزش باقی مونده فنون تا یه ماه دیگه میتونه تمام بشه. اما پس دیگه نگران چی هستی پهلوان احمد؟ آموزش رو از همین فردا شروع میکنیم. میدونم چی تو دلت پهلوان، اما میدون مبارزه است که تعیین میکنه بازوبند پهلوانی باید نصیب کی بشه. مسابقه نهایی بین برزو و پهلوان احمد. ای مردم، اکنون مسابقه نهایی بین این دو پیلتن برگزار می شود. برنده لایق بازوبند پهلوان اول شهرمان خواهد بود. تشویق کنید. هم شهریان، بالاخره روزی که مدت هاست منتظرش بودیم فرا رسید. امروز شما پهلوان جدید شهرتون رو می ستایید. بازوبند پهلوانی برازنده این بازوهاست. الحق که بازوهای نیرومندی داره. در این سوی میدان من و در مقابل من پهلوان احمد ایستاده. اون شاید تا امروز پهلوان این دیار بوده، اما اون دیگه برای این لقب خیلی پیر و فرتوت شده. چقدر گرگوری میخونه که نه پهلوان احمد ساکر. چاره ای نداره، یه نگاه به هیکلش بنداز. حالا میبینیم پهلوان اول شهرتون چطوری جلوی چشماتون اسیر این ماهیچه های بافته میشه.
جوانک، شنیده ایم که پهلوان احمد پهلوان شهر استاد تو بوده. بله قربان، اون تا دیروز استاد من بود، اما امروز در دانستن فنون با اون برابرم و در قدرت بازو و جوانی از اون برتر. خواهید دید چه کسی لایق عنوان پهلوانی شهره. بسیار خوب، مسابقه را شروع کنید. سود تو خیلی ساده، اما برای پهلوانی چیزای دیگه یم لازمه. میدونی که کمرتو به خاک میرسونم، بهتر قبل از این که آب روز بره انصراف بدی و بازوبندو به من تقدیم کنی. حتی اگه منو شکست بدی افتخارش نصیب منم میشه، چون شاگرد خودم بودی. شاگردی تو برای من وقت تلف کردن بود، وگرنه تنهایی خودم زودتر به اینجا میرسیدم. اگه در مقابل من به زانو در بیای چی؟ تو رو لافزن صدا میکنم. من نمیخوام این لقب تو باشه. بیا و از این مبارزه بگذر. لاف کسی میزنه که بی هنره یا کمزور. این حرفا رو از ترست میگی. من چه شرط بلاغه است با تو گفتیم؟ خواه من گیر، خواه منو. بهتر نبود خودت با احترام بازوبندو به من تقدیم میکردی؟ چشم جوانای شهر به پهلوان شهره، تو باید برای اونا الگوی جوانمردی و بخشش باشی. فکر نمیکردم برای داشتن لقب پهلوانی خودتو به این ذلت و خاری بندازی، استاد بی هنر. آخر نرود میخ آهنین در سنگ، خدا یا به امید تو. میدانستم این لقمه برای دهانت زیادی بزرگ از جوانه که لاب زن. اما پهلوان احمد به من ناروزن. به پهلوان نامی شهر اهانت میکنی؟ ما همه دیدیم که جوان مردانه کشتی گرفت. بله ناروزده، اون قرار بود همه فنونو به شاگرداش یاد بده، اما این فنو به من یاد نداد. عجب، جالب شد. پهلوان احمد، این جوان راست میگوید؟ بله، من 360 فن بلد بودم و تمام اونا رو به شاگردام یاد دادم، الا یکی از اونا رو که فقط به برزو یاد ندادم. برزو جان، تو از نظر قدرت و قوت سرآمد این شهری، اما غرور و اخلاق نادرست تو باعث شد این فن رو برای امروز نگه دارم. آفرین بر تو پهلوان اول شهر. براستی که تو نه تنها در جوان مردی و اخلاق سرمشق جوانانی، که در درایت نیز الگوی مایی. آفری خری خوشگلم، از پل که نمی ترسی ها؟ آباری کلم خره خوبی باش و بهادر رو اذیت نکن. رسیدیم شب، برات یه من حویج تازه می خرم. بجام نوبت تو باشه، بیا ببین. بیچاره چه خره سرحالی هم داری. سلام. خر خوبیه. و
از همه خرای ده سره. باریکلا. خب چند سالشه؟ این دو سالش تموم نیست. ببینم مشتری هستی؟ خوبه. زورش چطوره؟ هرچی بارش بکنی میبره. مثل قاطر از کوه بالا میره، مثل اسب چارنن میدوه، مثل ماهی تو رودخونه با بارش شنا میکنم. عجب. جفتکم میزنه؟ پس چی؟ اگه پارونش رو برداری به جای سگ از خونه با گله مواظبت میکنم. اگر که هیچی، شیرم با یه جفتکش داغون میکنم. قربانت برم، این بچه داره قنفر در میکنه. خر ما 20 سالشه، جون نداره را بره. نگاه کنیم، اگه ما کمکش نکنیم 10 منم وار نمیتونه ببره. تو سربانه یا هر قدم که برمیداره یه ساعت وای میسه. تو سرازیری هم نمیتونه جلوی خودشو بگیره. اگه توی آب بیفته بارشو که میندازه هیچ، مجبوریم دو نفری به آب بزنیم کولش کنیم بیاریمش بیرون. خب بگو ببینم جوون، غذا چی میخورم؟ ای هرچی گیرش بیاد میخوره. خور که بین خودمون باشه، اگه چیزی هم گیرش نیاد یه ذرم ارعب نمیکنم. قربان باور نکنین، خارکا کجا بود؟ چه باد کرده؟ این خره پیر هر روز از یونجه گوزفنده میدوزه. ها میگفتی، اخلاقش چطوره؟ ها ای اخلاقش خیلی. قربان جناب داروغه، شما را به سویر چخماقیتون قسم میدم سر خر ما بگذارین. ما داراییمون همین یه دونه خره. انگار همین الان گفتی گوسفند داری و این خر از علفاشون میدوزده. من گفتم قربان، غلط کردم. منظورم این بود که از علفای گوسفندای همسایه میدوزده. وای چه خره گاوی، دزد و مفتخور. اینم از اون خراس که به دستور سلطان باید جمع آوری بشه. قابلی نداره داروغه، 10 سکه خریدن و ندادم چون شما این 9 سکه. سرباز بیا این خرو ببر. اتاج آی پیره مرد، برو خدا رو شکر کن که برای کشتن و دفع کردن این خر بی مصرف چیزی ازتون نمیگیرم. خره منو کجا برده؟ ای نادون، چقدر به تو اشاره کردم؟ با فکر دم میخواد اولاغ منو بخره. ای تعریف ها را کردم که اولاغ رو بیشتر بخره دیگه. آخه بی خاصیت، داروغه از که تانا به جای باشگیری به مردم پول داده؟ من چه میدارستم سلطان با اون همه دارایی چشمش دنبال خره ماست. سلطان اگر سلطان بود این دوز سر گردنه رو داروغه نمی کرد. اونو مامور کرده خرای خوب منطقه رو جمع کنه برای حمله باروبونش موقع شکار. خسته شدم، پاهاب درد گرفت. خرمانو تو به باب داده، خودت هم جارشو میکشه. برو آی سربازا کجایی؟ سلطان شما گم شده. ایشه چکارم هم کود شد. مگر نمیشنوید بیارزه ها، سلطانتان گم شده. لعنت با آن گوزن چموش، ما را به دنبال خودش این طرف آن طرف کشان، آخرش هم ورار کرد. آی همه را میسپارم دست جلاد، ما را اینجا رها کردن. آنجا کجاست؟ آبادیست؟ هر جا باشد قلم رو به حکومت امان است. به آنجا می رویم و مادرشو می کنیم ما را برگردانن به قصد. بله همین کار را می کنیم. اما اگر اینجا مخفیگاه راه زنان و دزدان باشد چه؟ با این سرواز و جواهراتی که همراه من است معلومی چه بلایی سر من بیاورند. اگر بدانند من گم شدم سرم را میبرند و هیچ کس هم خبردار نمیشود. نه اینطوری نمیشود. باید وسایل و جواهراتم را جایی پنهان کنم و با سرواز دیگری وارد آبادی شوم. آره اینطوری بهتر است. Woo!
کی هستی غریبه؟ بالاخره یک نفر پیدا شد. سال به سال گداها امراشو به این خراب آبا نمیفته. از کجا آمدی؟ دوز زده ایم گرسنه و بی پناه. یک امشب را به ما، یعنی به من بیچاره، جایی بدهید. همینجا وایسا. صاحب کن ببینم، گفتی دوز زده ای؟ بله همشهری، یه امشب جایی برای خوابیدن میخواهم، خدا عوضتون بده. خونه ما یه اتاق بیشتر نداره، تو هم که اسب داره. چه اسب خوبی هم هست. اگر بخواهی میتونی تو طویله بخواب. طویله؟ از سر من هم، یعنی از سرم هم زیاده. طویله. اینجا دیگر چه جور جاییست؟ کار من به کجا رسیده؟ میتونی از به تو به این میخ ببندی، خدا از سر ای سلطان نگذره. چه گفتی؟ یعنی منظورم اینه که مگه چی شده؟ تا همیدی شب خره خوشگرم و به این میخ میبستم، اما چی بگم که امروز صبح از تو هم مثل من دزده ای، خدا ازشون نگذره. پشت همین کو همون دزدای بیخبر ریختن روی سرم و بخت و اقبال یارم بود که تونستم فرار کنم. ای آقا، بخت و اقبال یارت بوده که گیرت داروغه نیفتادی. چرا وایسادی؟ بیا بشین. میرم اسبمو بیارم. بله دوستان، فردا صبح به شهر میرم و از اون طایفه دزدا شکایت میکنم. خدا کنه دزد اسباب من و خر ما یکی باشه. حتما شکایت راهزنه رو پیش دارو. برای رفتن به شهر باید از پل رد بشی که بله بلدم، چند بار از هش رد شدم. ببینم اسب سالمه. بله این تنها دارایی منه، دیگه چیزی ندارم، نه جواهر نه شمشیر. با این از تو مسابقه ها شرکت میکنم، اگه این نبود که ما باید براش یه کار بکنیم. گناه دارم. چه خبر شده؟ چه کاری؟ مگه اینجا امن نیست؟ محکم بگیرش؟ بس من چه کار داری؟ دوتا بودن. این دوتا بی سر و پا دیشب تیزتک نازنین ما را لنگ کردن. این اسب در کل کشور رقیب ندارد. میرغضب این دو نفر را همین الان گردن بزن. قربان این پسر گناهی نداره، اون دستور منو اجرا کرده. کشتن دو نفر برای خسارتی که در حق ما شده کفایت نمی کند. همه ی اهالی این ده را گردن بزن. قربان به خشم خودتان مسلط بشید، اهالی روستا که دخالتی نداشتن. قربانت گردن. این همه قوم و خیشان همین دوتا جانورن. قربان دیگه اهالی روستا را چرا؟ اصلا هرچی آتیشه از گور این داروغه خدا نشناس بلند میشه. های دیگه داری گنده تر از ذهن درف میزنیم. مرگ خودت را نزدیکتر میکنی. داروغه هر چاکری که میکند از ما دستور میگیرد. پس سلطان شما خبر ندارین، شما نگاهی به این خراب اندازین. الاغ مرشزن گوش نداره، الاغ قزنفر پاش شکسته، خره امو حیدر دم نداره، خره عزیز آقا پشتش زخمیه. چرا این خره همه شل و پلن؟ فقط اسب سلطان نیست که به دست تو ناقص شده، دی از دست تو بدبخت شده. نخیر سلطان، اینا رو صاحباشون به این روز انداختن که مبادا سر پل خر بگیره گرفتار داروغه بشن.
این همان پلی نیست که دیشب میگفتی؟ چرا قربان، مردم اسم این پل خربگیری گذاشتن. پل خربگیری؟ چرا؟ این داروغه یا بیوجدان سر پل خربگیری خرای سالمه بسور از مردم میگره مثل خربان. پس شما برای حفظ خرهایتان آنها را ناقص میکنی؟ قربان از این به نصیحت نگوید کزد، اگر عاقلی یک اشارت بسد. پس این رعایای فقیر صاحبان همان الاغهایی هستند که برای بار و بونه شکار به بیگاری میگیری؟ بله قربان. هیچ وقت به فکر ما نمیرسید که اینها تا این حد فقیر باشند. سلطان در اوامر خود فقرا رو مستثنا نفرموده بودن. پس به بیچاره من، پس ما به دست خودمان این بلا را سرت آوردی. تنم را از دست این روستاییان باز کنید، به قصرمان باز میگردیم. تو را نیک پند است اگر بشنوی، وگر نشنوی خود پشیمان شوی. تو را چاره از ظلم برگشتن است، نه بیچاره بی گناه کشتن است. وزیر اعظم، آیا اسم نازنین ما دوباره سالم می شود؟ سالم می شه قربانت گردم، اما دیگه اون تیزتک بی رقیب نمی شود.